سلام علیکم. اینجا کوهستان مسچو است. مردم ناحیه کوهستان مسچو بسیار یک مردم زحمتکش و مهنتکارین می باشند. خیلی که دیدی استودید ما در یک موضع قرار داریم که این موضع 5 سال پیش یک جای ناآباد، یک جای بیکاره به حساب می رفت و مردم زحمتکش ناحیه با مهنت دستی این جاهای ناآباد را آبیاری نموده. زیاده از حد بیخ نیالهای سیب در این موضع شنودیدند. بغیر از باغ پروری در ناحیه کوهستان مسچو کشتی کارتوشکا براه مانده شده است. یکی از دهقانان اصیل ناحیه کوهستان مسچو برادری عزیز ما اکای محمد سید قرار دارند. اکای محمد سید بغیر از دهقانی آواز خوب هم دارند. حضور تماشابینان محترم، ما با دهقان اصیل، آوازخوان خلقی مشهور ناحیه کوهستان مسچو اکای محمد سید یک آهنگ از آوازخوان شناختی جمهوری تاجیکستان ارکین اودینایف به شما پیشنهاد می‌نمایم. باورم را چون نشانی هم ها گم کرده‌ام، زیر پای روزگاری به بقا گم کرده‌ام. باورم را چون نشانی هم ها گم کرده‌ام، زیر پای روزگاری به بقا گم کرده‌ام. تو تمنای غزل داری نمیدانی مگر، خامه ام را در دیاری غصه ها گم کرده‌ام. خامه ام را در دیاری غصه ها گم کرده‌ام. شاکی که ای گردم زی پستی های این دنیای تو، غیرتم را در نبردی به حیا گم کرده‌ام. آدمی دوروی هم دیگر نآرد نفرتم، خویش را در عالمی صد رویه ها گم کرده‌ام. آدمی دورویم دیگر نآرد نفرتم، خویش را در عالمی صد رویه ها گم کرده‌ام. پیشی پای زندگانی زار میگیریم گه، پیشی پای زندگانی زار میگیریم گه، غیرتم را همچنان موسی گدا گم کرده‌ام.
غیرتم را همچون آموزی گدا خون کردیم، باورم را چون نشانی هم بها گم کردیم. زیری پایی روزگاری به بقا گم کردیم، زیری پایی روزگاری به بقا گم کردیم. آفرین.